ساحل خوب، آفتاب درخشان دور از ازدحام معمول در فصل شنا. اینک آپارتمان سازی در کنار دریا برای کسانی که زندگی در آپارتمان ساحلی را تنها به خاطر داشتن چشماندازی وسیع‌تر به دریا و جنگل نمی‌خوانند. در کنار تجهیزات کامل یک ساحل خوب، برای اولین بار در ایران آپارتمان سازی در کنار دریا در دهکده ساحلی قاضیان. دهکده ساحلی قاضیان متکی بر تجربه چندین ساله شهرسازی با تمام امکانات زندگی در یک شهرک ساحلی، ساحل خوب، رستوران، سلف سرویس، دانسینگ، کلوب‌های ورزشی، پارک تفریحات کودکان و بارهای ساحلی بهترین امکان را برای داشتن یک ویلا یا یک آپارتمان در کنار دریا به وجود آورده است. برای دیدار از اولین مجموعه آپارتمانی در کنار دریا و نمونه‌های آماده شده از دهکده ساحلی قاضیان دیدن کنید، با هواپیما یا از طریق جاده خوب و قابل اطمینان تهران بندر پهلوی. اگر شمال را گشت میزنید، حتما دیدن کنید از دهکده ساحلی قاضیان. همینجاست، در ایران است. تا فرودگاه رشت فقط 30 کیلومتر فاصله دارد. اما طبیعت را مهار کردن امکان استفاده از آن را بیشتر و بهتر می کند. امکان ورزش های فرح بخش، اسب سواری، اسکی روی آب باید از زمان خواهش کرد کندتر سپری شود. فراموش نشدنی است روزها و شبها. اگر شمال را گشت میزنید، حتما دیدن کنید از دهکده ساحلی قاضیان. ویلاها هیچ یک شبیه دیگری نیست. تنوع دارد، بزرگ و کوچک است. آرشیتکتورهای جدیدی به نمایش گذارده می شود در دهکده ساحلی قاضیان. بارهای ساحلی، رستوران دانسینگ، ورزشگاه‌ها، استخر، فضای سبز، دریا، آفتاب، قایقرانی، از تعطیلی هر چه بیشتر انتظار داشته باشید اینجا فراهم است در دهکده ساحلی قاضیان. حتی زمستان ویلای شما خالی از شما نخواهد بود، چون جاده خوب